گیاه کروتون مانند بسیاری از گیاهان داخلی، کروتون ها رطوبت هوا را دوست دارند. هرچه مرطوبتر بهتر. هدف باید سطح رطوبت 60% در طول سال باشد. می توانید گیاه خود را روی سینی پر از آب و سنگریزه یا جزیره قرار دهید یا از مرطوب کننده هوا استفاده کنید. مه‌آلود کردن یا آب پاشی به برگ‌های آنها کمکی موقتی است، اما معمولاً کافی نیست. عمر بومی مالزی و اقیانوس آرام است و به طور گسترده کشت می شود. میانگین طول عمر کروتون داخلی 2 تا 4 سال است. برای اینکه گیاه شما بیشتر از طول عمر خود ادامه دهد، برای تکثیر گیاه از یک گیاه بالغ و سالم قلمه‌های ساقه بردارید. گیاهی در فضای باز در منطقه مناسب و در شرایط ایدئال زندگی می کند، بیشتر عمر می کند. آبیاری مطمئناً شما می خواهید در تابستان و بهار هر 3 تا 7 روز یک بار کروتون را آبیاری کنید تا خاک مرطوب باشد اما خیس نباشد. با این حال شما واقعاً نمی‌خواهید روزها را قبل از آبیاری شمارش کنید. در عوض زمانی که 1 تا 2 سانتیمتری سطح خاک خشک شد، رطوبت خاک را بررسی کرده و آبیاری کنید. بهترین مخلوط خاک. گیاهان کروتون به خاکی غنی نیاز دارند. شما می توانید از ترکیب کمپوست ارگانیک و پیت ماس استفاده کنید. این گیاهان به خاکی نیاز دارند که به خوبی زهکشی کند. آنها دوست ندارند در استخر آب بنشینند. بنابراین گلدان نیز باید بتواند آب را تخلیه یا زهکشی کند. گونه ها بیش از 100 گونه متفاوت. نور گیاهان کروتون آفتاب کامل را ترجیح می دهند. اما بسته به گونه برخی می توانند سایه جزئی را تحمل کنند. مقدار نوری که گیاه دریافت می کند با شدت رنگ آن مرتبط است. برای به دست آوردن رنگ کامل و پر جنب و جوش، گیاه باید در نور خوب باقی بماند. دما گیاهان کروتون که از آب و هوای گرمسیری سرچشمه می گیرند، شرایط گرم را ترجیح می دهند. اگر دما خیلی کمتر از 13 درجه سانتیگراد باشد، ممکن است برگ‌های گیاه شروع به قهوه‌ای شدن کنند. در حالت ایدئال، گیاه کروتون در دمای 27 درجه سانتیگراد یا کمتر بهترین عملکرد را دارد، زیرا گیاه در گرمای شدید رشد نمی‌کند. تکثیر و قلمه‌گیری. برای تکثیر گیاه کروتون از قلمه ساقه‌ای به طول 3 تا 4 اینچ و دارای 3 تا 5 برگ استفاده کنید. انتهای بریده قلمه را در یک هورمون ریشه‌زایی خانگی یا دستساز آغشته کنید و آنها را در یک گلدان کوچک بکارید. خاک را مرطوب نگه دارید، اما بیش از حد آبیاری نکنید. اگر دما بین 21 تا 27 درجه سلسیوس بماند، قلمه ها در کمتر از 1 ماه ریشه دار خواهند شد. کوددهی. کود باید سرشار از نیتروژن و پتاسیم باشد، اما تغذیه بیش از حد گیاه می تواند باعث کدر شدن برگ ها و آسیب به ریشه ها شود. نیازی به تغذیه بیش از 1 بار در ماه نیست. 2 نسبت هدف خوب برای کوددهی کروتون NPK 312 و 8-2-10 می باشد. اولی نیتروژن بیشتری دارد، در حالی که دومی پتاسیم بیشتری دارد. در نتیجه بسته به کیفیت خاک کروتون خود ممکن است بین 2 کود مختلف جابجا شوید یا سویچ کنید. آفات رایج. آفات رایج کروتون شپشک آردالود، کنه، حشرات فلستار و حشرات تریپس می باشند. هجوم شپشک آردالود، کنه و فلس معمولاً به خاطر ورود مواد گیاهی آلوده به گلخانه یا خانه است. بهترین pH. کروتون ها خاکی با زهکشی خوب با مواد عالی زیاد را ترجیح می دهند.
اکثر خاک‌های گلدان خوب هستند و محدوده ایدئال برای سطح pH خاک بین 4.5 تا 6.5 است. خاک‌های سنگی با pH بالا و همچنین خاک‌هایی که بسیار غنی از کلسیم هستند توصیه نمی‌شود. برای افزایش یا کاهش pH خاک از آهک و گوگرد استفاده کنید. با راهنمای سبز با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با دیگران به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.